درود بر شما دوستان عزیز. در ادامه صحبت‌های ویدیوی قبلی نکاتی رو میخوام بیان بکنم، از جمله این که بعضی از دوستان در مورد این که من عرض کرده بودم که تو این جهان هیچ کس مقصر نیست یا همه به یک اندازه مقصرند، ایراد کرده بودن که نه این گونه نیست، فلان گروه بیشتر مقصره، فلان گروه کمتر، یا مثلا دولت مردان یا حکومت ها یا سیاستمداران مقصرند و اونها کشتار میکنن، ظلم میکنن در حق مردم. من میخوام توضیحی حالا بیشتر از ویدیوی قبلی ولی کوتاه و مختصر تو این زمینه خدمتتون عرض کنم. مسئله بسیار مهمیه، نکته بسیار مهمیه که باید همه به اون توجه کنیم و فکر میکنم قدم اول اصلاح جهان دقیقاً از همین نکته شروع میشه و از همین نکته در واقع شکل میگیره، و اون این که اگر ما هزاران ساله که برای عدالت، برای آزادی، برای برابری و برای آرامش بیشتر و احساس خوشبختی بیشتر روی این سیاره داریم مبارزه میکنیم، همه ما انسان ها در سراسر جهان، و هنوز بعد از هزاران سال هیچ نتیجه‌ای که عاید نکرده ایم، هر چه زمان بیشتر میگذره و هر چه جلوتر داریم میریم، اوضاع جهان خرابتر و نابسامانتر میشه. چرا؟ برای اینکه راه رو اشتباه رفته ایم، برای اینکه در طول همه این هزاران سال راه رو اشتباه رفته ایم، آدرس اشتباه به هم داده ایم. راه اصلاح جهان از نفرت ورزی، از کینه ورزی، از دشمنی نمیگذره. راه اصلاح جهان از کشتار، از ضربه زدن به همدیگه، از دشمنی کردن با هم و کشمکش و جنگ و دعوا و تنش نمیگذره. همه اینها به خرابی و ویرانی بیشتری این جهان و این سیاره کمک میکنه و میانجامه. این که ما بشینیم خودمون رو مبرا کنیم و گروه های دیگر رو مقصر قلمداد کنیم، این که من بی سیاست بشینم و سیاستمدارا رو مقصر قلمداد کنم، این که من سیاستمدار بشینم و مردم ناآگاه رو مقصر قلمداد کنم، مردمی که قانون رو مثلا نمیپذیرند، این راه رو برای اصلاح جهان باز نمیکنه که هیچ، راه رو برای خرابی بیشتر جهان هم هموارتر میکنه. این که من بنشینم بگم پولدارها و سرمایه‌دارها مقصرند، همان گونه که مارکسیست‌ها میگفتند، و بعد بگم پیکار طبقاتی و یک طبقه با طبقه دیگه باید پیکار بکنه و جنگ بکنه، اینها جز خرابی و جز آشفتگی و جز نابودی این سیاره چیزی به دنبال خود نخواهد داشت. مطمئن باشیم و شک نکنیم. اگر غیر از اینه یک نفر بیاد بگه، البته هستن مطمئنا در جهان، که اگر هزاران سال ما مبارزه کردیم و موفق نشدیم برای عدالت و آزادی و برابری و رفاه، چه علتی داشت؟ اگر غیر از اینه چه علتی داشت؟ هیچ علت دیگری غیر از این نداره. ما آدرس رو اشتباه رفته ایم. راه اصلاح جهان از عشق و محبت و مهر و برادری و دوستی و آشتی همه انسان‌های روی این سیاره و همه ملت‌ها با هم دیگه میگذره. و این آشتی و دوستی و محبت و عشق تشریفاتی و تعارفی نیست،
فلسفه پشتشه، علت پشتشه. یعنی ما همینطور برای قشنگی نمیایم بگیم آقا باید همدیگر رو دوست داشته باشیم یا تعارف نمی کنیم. نه، اصلا فلسفه اینه. واقعا هیچ کس مقصر نیست یا همه به یک اندازه مقصریم. من دیروز تو ویدیوی قبلی عرض کردم خدمت شما هیچ کسی هیچ کاری رو با علم بر اینکه اشتباهه انجام نمیده. ببینم میکروفون من خاموش نشده باشه. دقت می‌فرمایید هیچ کس احد و ناس روی این سیاره هیچ کاری رو با علم بر اینکه اشتباهه انجام نمیده. هر کسی هر کاری کرده و هر کاری کرده این بر اساس اینکه کارمون درسته انجام داده ایم. عرض کردم حتی از نظر من و شما اون جنایتکارترین و جانی‌ترین و مقصرترین افراد که کشتار کرده اند، کشتارهای جمعی کرده اند در طول تاریخ تا به امروز، اونها هم مقصر نیستند. شاید باورش و شاید هضمش یک مقدار در مراحل اولیه برای شما که شاید برای اولین بار با این مسئله برخورد میکنید، با این نکته چندان آسون نباشه. من حق میدم تا یک اندازه، ولی براش دلیل دارم، دلیل 2 تا 4 تا. چرا مقصر نیستند؟ برای اینکه اگر ما توانایی اینو داشته باشیم که از ذهنیات خودمون بیایم بیرون، از خودمون یکم بیایم بیرون، بتونیم بریم تو ذهن اون افراد و خودمون جای اونها بذاریم، دقیقاً متوجه میشیم که آنها بر اساس منطقهای خودشون که گمان میکردن درسته و گمان میکنن که درسته کارهاشون انجام دادن، کارهایی که از نظر من و شما جنایت بوده و هست. آنها فکر میکردن چه میدونم شاید دنیا رو دارن درست میکنن، هرچی دلیل ها و منطقهای خودشون رو داشتن، فکر نمیکردن کارشون اشتباهه. نشون به اون نشون که مگر من و شما اشتباه نمی کنیم؟ من و شما اشتباه کردیم. همه ما تو زندگیمون اشتباه میکنیم و زمانی که اشتباه میکنیم نمیفهمیم که داریم اشتباه میکنیم. اگر میفهمیدیم که اشتباه رو انجام نمیدادیم، شاید بعدها بفهمیم کارمون اشتباه بوده و شاید هیچ وقت آخر اون رو نفهمیم. ولی زمانی که کار اشتباه رو انجام میدیم نمیفهمیم که اشتباهه. این ما رو به 2 تا نتیجه مهم میرسونه. یکی این که هیچ کس مقصر نیست. دوم این که همه ما باید بدونیم هر لحظه هر کاری که انجام میدیم ممکنه اشتباه باشه و احتمال اینو بدیم که ممکنه 1% حداقل 1% احتمال بدیم که این حکمی که من صادر میکنم، این حرفی که من میزنم، این کاری که من انجام میدم ممکن اشتباه باشه. اگر این احتمال رو بدیم کمی محتاط‌تر عمل میکنیم و محتاط‌تر حکم صادر میکنیم، محتاط‌تر حرف میزنیم. پس از این دیدگاه ما بیایم اینو برای خودمون بپذیریم و جا بندازیم که هیچ کس مقصر نیست. عرض کردم همه ما قربانی این سیستم. شما شاید بفرمایید که سوال کنید خب بس کی مقصره؟ پس این همه آشفتگی، این همه نابسامانی، این همه کلاهک‌های هسته‌ای که زیر پوسته این سیاره مظلوم انبار شده اند، مقصر کیه؟ مقصر این همه کشتار، جنگ، نابودی، ویرانی، هم نوع‌کشی، نابرابری های دردناک و فاجعه بار، گرسنگی ها، تنهایی های بشر که روح و روان ما انسان ها رو از داخل میخوره و نابودمون میکنه. مقصر این همه اینها ناشکرگی ها کیه پس؟ چه کسی مقصر؟ یقه چه کسی رو بگیریم؟ عرض میکنم و عرض کردم تو اون ویدیو، باید یقه این سیستم و این تمدنی که بر خودمون حاکم کردیم رو باید بگیریم.
همه ما انسان ها در طول تاریخ دست به دست هم داده ایم، این جهان رو ساخته ایم با همه ویژگی های خوب و بدش. سیستم اقتصادی، سیستم سیاسی، سیستم فرهنگی و اجتماعی رو خودمون ساخته ایم. همه ما انسان ها به سهم خودمون به اندازه نقشی که داشته ایم و توانی که داشته ایم این جهان رو ساخته ایم. در گذاشتن خشت به خشت اون روی همدیگه و بالا آوردن دیوار این تمدن همه ما نقش داریم. هر کسی به اندازه توان و وسع خودش تعدادی خشت بر این تمدن و سیستم این جهان افزوده. هیچ دشمنی وجود نداره. ما انسان ها هیچ دشمنی میان خود نداریم. دوستان عزیز من، خواهش میکنم بیایید به این قضیه بیاندیشیم که ما انسان ها که همه از یک نوع واحد هستیم، تمام ساختار وجودی ما، روح و روان و جسم و تن ما عیناً مثل همه، چه اختلاف و چه دشمنی میتونیم با هم دیگه داشته باشیم. شما میگید حالا شاید فکر و سلیقه ها و اینها چیزای ظاهر و سطحی قضیه است. مثل اتومبیل ما مثلا بزنیم، رنگ اتومبیل ظاهر قضیه است. اون موتور، اون بیسی که موتور بر اساس اون کار میکنه و اون اتومبیل رو به جلو میرونه، همشون یکی هست. اینه که هیچ اختلافی ما بشریت با همدیگه نداریم. بیهوده افتاده ایم به جون همدیگه و همدیگه رو مقصر قلمداد میکنیم و همدیگه رو میکشیم، همدیگه رو ضربه میزنیم، به هم نفرت میورزیم، کینه میورزیم، از هم جدا میشیم، تفرقه ایجاد کرده ایم بین خودمون، از هم جدا شده ایم، ملت شده ایم، گروه شده ایم، دسته شده ایم، قوم و هر روز به اختلافات و دشمنی و کینه و نفرت می افزاییم و نابسامانی و ویرانی این سیاره را بیشتر باعث میشیم. میخوام تمومش کنم. قضیه بسیار مهمه. میخوام بگم هیچ کدام از ما انسان ها، چه سیاستمدار، چه بی سیاست، چه پولدار، چه بی پول، ثروتمند، فقیر، غنی، زن، مرد، کوچک، بزرگ، هیچ کس دشمن هیچ کس نیست. همه ما قربانی یک چیز هستیم. همه ما قربانی این تمدنی هستیم که خودمون بر خودمون مسلط کردیم، ساخته و پرداخته و مسلط کردیم. بیایید هممون دست به دست هم بدیم برای اصلاح این تمدن تلاش کنیم و قدم برداریم و بدونیم که این تمدنه که دشمن ماست. البته دوستان در من ایراد نگیرن، این تمدن حسنها و عیبهایی داره. خیلی حسنها داره، خیلی جاهاش خوبه. نشون به اون نشونی همین تکنولوژی ارتباطات جمعی، تکنولوژی ارتباطات باعث شده من بشینم در یک گوشه و با همه شما در 4 گوشه جهان صحبت کنم. این یکی از بزرگترین و بهترین دستاوردهای این تمدن. درست، قبول دارم، و خیلی چیزهای خوب دیگر، ولی خیلی چیزهای بد دیگر هم وجود داره که باعث نابسامانی بشریت شده. حالا شاید بعضیا مثل هگل معتقد بودن که جبر تاریخ هست و تاریخ باید اینگونه پیش می آمده. خب من بحثی تو این زمین ندارم. چه معتقد باشیم راه رو اشتباه رفتیم از اول، باید درست می رفتیم، و چه معتقد باشیم که جبر تاریخ بوده و باید این راه رو می رفتیم. حتی در این صورت هم امروز به جایی رسیده ایم که تمام، یعنی حتی این جبر تاریخ هم که بهش باور داشته باشیم، امروز ما رو به جایی رسونده که تمام ابزارهای نرم افزاری و سخت افزاری تغییر جهان و اصلاح جهان رو در اختیار ما قرار داده و ما امروز میتونیم همه دست به دست هم بدیم
بلا استثنا هیچ انسانی نباید از این دایره اصلاح جهان خارج باشه، بیرون بمونه. همه دست به دست هم بدیم، دنیای خودمون رو اصلاح کنیم. حتی اون سیاستمداران جهان، اون حاکمان که خیلی زمانها من و شما گمان میکنیم و فکر میکنیم و میبینیم که کارهای غلطی انجام میدن، اونها هم خودشون قربانی این نظام غلط این تمدن هستند. اونها هم قربانی هستند. اونها به شکل قربانی، ما به شکل دیگری قربانی هستیم. همه ما قربانی هستیم و در احساس خوشبختی نکردن همه ما انسان ها با هم برابریم. اون سیاستمداری که نمیتونه عادی مثل یک انسان عادی زندگی کنه، من نمیخوام دیگه وارد جزئیاتش بشم، و اون همه دغدغه‌های فکری داره، مطمئنا نمیتونه احساس خوشبختی بکنه. همه ما اینو میدونیم اگه درست بهش فکر کنیم و دقت بکنیم در این قضیه. هیچ کس دشمن هیچ کس نیست. تنها دشمن ما این سیستم کل جهان، اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، اجتماعی، و این که در کل ما بهش میگیم تمدن، این تمدنیه که به غلط و نادرست ساخته شده توسط خودمون. چون توسط خودمون ساخته شده، خودمون هم میتونیم اصلاحش کنیم و امروز روز تغییر و اصلاح جهانه، فردا خیلی دیره. لطفاً همه شما دوستان عزیز بیایید به این قضیه بیاندیشیم. بدرود تا ویدیوی دیگر.